باشم اینجا میتونی. مالا را بعضی مردم ها سودا میکنه از بیکاری از مجبوری که در خانهشان هم چیزی نمی باشه طرف خارج میرن کار غریبی هم نیست. بعضی ها سودا میکنن باز جایش دیگر رقم میخرن میبرن. ما شکریه هستم، یک تن باشنده کابل هستم. به خاطر اومدیم که دیگه نظام تغییر کرد، دیگه اقتصاد بسیار ضعیف است. میخوایم همی لوازم خانه ما که کمبود داریم میایم از این کنه فروشی بخریم. دیگه شوهرای ما دماش نیستن، ما خودمون نیستیم، از وظیفه اخراج شدیم. تا وقتی که اینا 2 ماه است ماش ندارن، دیگه اقتصاد ما زیاد ضعیف است، به کمک‌های خارجی ها ضرورت داریم. باید یادآور شم که مجبوریت ها انسان ها را به هر طرف میکشانه. اینمیجا مجبوریت های فعلی مقتضیات اینمی چیزا را در قبال خود داره. اینمی چیزا را که میبینی نه ما قبلا این کسب و کار ما بود، نه این مردم این چیزا را می آورد، ولی از این که امروز اوضاع فعلی ایجاب میکنه، ماش نیست، کوپون نیست، کشت زراعت نیست، مردم بیکار است دیگه. یک تعداد مردم نان خوردن خود نداره، یک تعداد مردم مثل دور از میلست مثل سگ‌های ویلگرد و پشک‌های ویلگرد وارد جنگلی دانیا میگرده و نان خوردن خود پیدا کردن نمیتونه، و یک تعداد مردم دیگه میبینی که هر قسم مصرف میکنه دیگه. مردم یک تعداد مجبور است که می ظرف خانه خود بیاره و برای ما مردم بفروشه و ما هم برای یک تعداد نیازمندا این مثل یک حرکت دورانی داره که یک تعداد میاره برای ما میفروشه و ما برای دیگران میفروشیم.